ناشاد بودن علامت بیماری، ناشاد بودن محل بیماریه. ناشاد بودن یعنی ناسلامتی، یعنی بیماری. آدم فقط در صورت شادی سالمه از نظر روحی. وقتی انسان شاد نباشه دچار بیماری میشه. این بیماری انقدر مزمنه خیلی ها متوجهش نمیشن. اگر کسی بخواد به شیرینی و لذت برسه باید از یک سلامتی برخوردار باشه. اون سلامت رو شما چجوری میتونید به دست بیارید؟ ترس‌های نابجایی که بعضی ها بهش عادت میکنن، فکر کردن درباره نگرانی ها که بعضی ها بهش خو میکنن، قصه خوردن که بعضی ها عادتشونه. آدمایی که عادت بکنن به هر کدوم از این ویژگی های منفی هیچ وقت نمیتونن شاد بشن. بعضی ها ابن النگرانن، فرزند نگرانی. الان بهش میگی که نگران چی بودی؟ نگران اون قسطم. اون طرف گفتش که من وامو بخشیدم. راست میگی، تو رو خدا من چقدر نگران بودم. 2 دقیقه بعد داره فکر میکنه. الان ببین داری در مورد چی فکر میکنی؟ میگه صبر کن من الان نمیدونم در مورد چی فکر میکنم، ولی این بدبخت داره میگرده یه نگرانی دیگه پیدا بکنه. ها راستی بیماره، دنبال یه موضوع نگرانی میگرده بهش فکر کنه. انسان به هر خصلتی عادت میکنه. خوشبخت‌ترین وضعیت قرارش میدی؟ افسوس. با چه مرگته دیگه؟ افسوس که دیگه الان همه برات کف زدن، کیف کردی، کوفتت بشه دیگه، این زندگی رو کسی نداره، خب راحت باش دیگه. میگه نه، میره یه چیزی پیدا کنه که افسوسشو بخوره. بعضی ها عادت روحیشونه. آدم به عصبانی شدن عادت میکنه، آدم به حسرت خوردن عادت میکنه. بعضی ها عادتشونه به یکی کینه داشته باشن. بعضی ها عادتشونه از دیگران عیب جویی کنن و مشکلات خودشون رو به گردن دیگران بیاندازن. بعضیا عادتشونه هر گرفتاری پیدا میکنن براش اول مقصر پیدا کنن، دوم بشینن به اون مقصر فحش بدن، سوم بشینن به اون مقصر نفرین کنن، چهارم بترسن مقصر بعدی بیاد تو زندگیشون. بابا ول کن، گیرد بدبخت کردی خودتو رفت. رفقا اینا میشه عادت. اینجور آدمایی که عادت بکنن به هر کدوم از این ویژگی های منفی هیچ وقت نمیتونن شاد بشن.